اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله و اشهد ان علیا ولی الله. مرگ ابوذر در غربت و بی کسی خلیفه را لرزاند، استرجاع کرد. در عراق و مصر پریشانی افتاد. هر روز عده‌ای بر درگاه در بسته خلیفه گردن کج داشتند و از بیداد آل امیه فغان می کردند. خلیفه امرای بلاد را به مرکز فراخواند تا پریشانی ها درمان کند. شما به قصد عمره از مصر آمدید تا به کعبه پشت کنید؟ ها؟ دادنامه‌ای اگر دارید بخوانید. من سراپا گوشم. چند تایی را تو نخوانده سوزاندی. ما جماعتی برزگریم، هرچه بر زمین می پاشیم حسرت درو می کنیم. شیر در پستان زنان ما خشکیده. هرچه زمین حاصل خیز در کنار نیل داشتیم تو از چنگمان رو بودی. ما در ریگزارهای نیل خیش بر سنگ می کشیم. تو چرا ترک دیار کرده ای مالک؟ از کوفه بیزاری؟ نه، از امیر کوفه بیزارم. کار کوفه را تمام شده بدان زبیر. بصره چی؟ بصره و کوفه همسایه‌اند. اگر در کوفه زلزله بیفتد بصره را هم می جنباند. تا کی بناست دور از خانت باشی مالک؟ ماندم تا بدانم خلیفه پس از شور با امیران چه میکنه. بیهوده دل مبند. بیداد را همانها کردند که با خلیفه در شورند. جلد باش مالک. دروازه کوفه را بر پسر آس ببند. من اسب‌هایی دارم که در تاخت باد به گردشان نمیرسد. کوفه بی امیر است مالک. چرا دست دست میکنی؟ توشه راهتان نیز با من. از آذوقه و علیق هرچی بخواهید. بشنو چه نوشتند. اگر خلیفه دست آل امیه را از ریاست بر مسلمین کوتاه شما نیز بشنوید. اگر خلیفه دست آل امیه را از ریاست بر مسلمین کوتاه نکند و جانب اعتدال نگه ندارد، یعنی خلیفه عادل نیست و جانب اعتدال نگه ندارد و بر طریقت شیخین نباشد، مهاجر و انصار بیعت خود با خلیفه را باطل شده می‌دانند. اینان عزل ما می‌خواهند. طلحه و زبیر این دو تن له له میزنند برای ریاست عراق. سعد ابی وقاص امیر معزول کوفه و عمرو عاص امیر معزول مصر. این دو هنوز در عزای امارت‌های از دست رفته داغ دارند. تو چی عمار؟ تو به خیال ریاست کدامین ملک خام شدی؟ مهر تو هم برنوشته هست؟ من در ریاست خانه خود کمرم خم شده. اگر مهرم برنوشته میبینی به دلیل حقی است که برباد شده. حق نه این سیاه است، ردایی است که خداوند بر خلیفه پوشانده. رأی سعد و امثال او خلیفه را خلیفه کرد. اگر مهر سعد به پشیزی نیرسد، پس خلیفه چطور صاحب ردایی شده که پوشیده؟ اگر مهر علی بر سیاه بود من یکی قبول جرمی کردم و
قید امارت میزدم. تو یکی حکمت سکوت علی را میدانی؟ من فقط میدانم که علی چاخوی ماهری شده. شنیدم وقتی گوشش به زمین برسد میداند آب در چند ذرعی زمین قل قل میکند. سکوت علی پر از حدیث‌های ناخوانده است. کاش آل امیه تیز گوش بود و میشنید. بمان عمار، تو فدایی علی هستی. من از تو قصاص یک ریشخند طلب دارم. یادت هست که در بدرقه ابوذر دوشادوش علی به فرمان خلیفه شوریدی و به فرزند حمار خندیدی؟ احمق باشم اگر نقد دنیا وانهم و منسیه عقبا دل خوش کنم. تو برای معتمدین مهاجر و انصار رسول صادقی بودی. مهر صحت بر سیاهی زدی که خلیفه را عادل نمی‌داند و عزل ما می‌خواهد. قدم رنجه کردی و پیغام رساندی، اما مزد پا بستان و مسحکه این قوم هار شویم. عمار برخیز. رهایم کن مالک، رهایم کن. بد عادت می شوم. همیشه دست مالکی نیست تا از زمین بلندم کند. من زمانی غلام ابوجهل بودم و مرید محمد و تابوت تازیانه جهل ابوجهل بود و جسم سیاه سوخته عمار و سنگ داغ. روزی به جرم ارادت به محمد و روزی به جرم ارادت به علی. میبینی مالک، دل و زبان من برای ارادتم کافی است. بگذار جسمم همیشه غلام ابوجهل باشد. وقت تلف میکنیم عمار. وقت تلف میکنیم. آتش ریاست این قوم را خون درمان میکنه، نه پند. باید شمشیر کشید. باید شمشیر کشید عمار. شطور لوک آل امیه جز به ضربت شمشیر زانو نمیزند. من رفتم. مالک، از علی غافل نشو. ما بیرگیم عمار. علی سال هاست که با سکوتش به وفای ما جماعت چشم دارد. به سمت کوفه میتازیم.
به خانه خاطرات خود خوش آمدی امیر. این خانه هنوز هم ترسناک است. هیبت ابو سفیان ترسناکش کرده، وگرنه خانه است. در این خانه روزگاری ماد شیری چون هند نفس می‌کشید. مواظب باش کاغد، مواظب باش او را عصبانی نکنی. مواظبم. دل از این دخمه بکن پدر. در شام برایت خانه‌ای می‌سازم شبیه بهشتی که پیامبر وعدش را می‌داد. بهشت ارزانی خودت. من خانه‌ای می‌خواهم که بتوانم در اون حکومت کنم. حجاز ناامن است. خلیفه نه سپاهی دارد و نه لبیک گویی. در مصر و کوفه بلوایی است. دیر نباشد که عده‌ای جان بر کف بردهان، عربده کشان و شمشیر کشان آهنگ جان خلیفه کنند. این پریشانی ها مولود خیال های بیمارگونه مروان است که سالیان سال در تبعید بوده و جز کینه نمیشناسد. خلیفه به خود ظلمی کرد و به مروان لطفی. او بر روح خلیفه چیره شده و من به عینه دیدم که در واقع خلیفه مروان است و نه عثمان. تو در کجای این معرکه‌ای؟ کجا بایستم که ارکان دولتمان نلرزد؟ از خلیفه خواستم به شام بیاید، اجابتم نکرد. خواست من سپاهی به یثرب روانه کنم. خب چه میکنی؟ هنوز نمیدانم. چه میخوری؟ قرمه شتر. هنوز لقمه‌هایت گلوگیر است. تو جوان نیستی. راحت الحلقومی بخور که با مزاجت سازگارتر است. کنیزت به فرمان هست؟ او سر به هواست، جوان است. یا دست در حنا دارد و یا شانه در مو. آبگینه زیاد میشکند. تو کنیز میان سالی میخواهی که سر گوشش نجنبد. مادیان چموشت از من عوضش رو برایت میخورم. برو پسر جان. هر کس پادشاه اقلیم خود. داشته های تو مال خودت، از من مال من. پسر از پدر نمیدزدد. به شرطی که پسر هند نباشد. میراث پدر عاقبت به پسر میرسد. به شرطی که ابو سفیان مرده باشد. نه پدر، شوخی نمی کنم. میخواهم کسی باشد که راحت تر و خشکت کند. من به او عادت کردم. کاش با من به شام می آمدی. شام با مزاج من ناسازگار است. من در زمین حجاز تنیدم. هیکلم را به شام میبری. روحم را چه میکنی؟ میخواهی در شام بپوسم؟ حجاز از همیشهش ناامن‌تر شده. نه، من ناامن‌تر از امروزش را دیدم. زمانی که محمد آقای کعبه از ما ستاند و در خانه ما به ما تحکم میکرد. فراموش کردی؟ من اون روز از مهلکه نگریختم تا امروز پشت به خانه کنم. تو به قدر من حجاز را نمیشناسی. آن روز شام نبود. آن روز حجاز محمد را داشت و مردم یک دله‌ای که گوش به حرف او داشتند.
از حجاز بترس. امروز از سر تا سر خاک تیرش تخم کینه آل امیه پاشیدند. خون خون خون. از خون چه می روید جز شمشیرهای آهیخته؟ جانت را بردار به شام بیا. من در شام حکومت جاودانه‌ای بنا کردم، ترسناکتر از قیصر و کسری. حکومتی محبوب تر از محمد، غنی‌تر و قوی‌تر از سلیمان نبی. اگر جز این می کردی فرزند ابو سفیان نبودی. حالا برو به فکر سپاهی باش که خلیفه از تو خواسته. من لشکریانم را در سرزمین حجاز قربانی نمی کنم. اگر مروان خلیفه قابلی باشد خود چاره کار می داند. بنا باشد در حکومت جور خریت کسی را بکشی باخته. اگر بعد از مرگ خلیفه بیعت اهل حجاز میخواهی بی‌طرف باش. برای حمایت از خلیفه مظلوم لشکر به حجاز بکش، ولی با کسی نجنگ. میدانستم این خرکره عاقبت باعث خون خلیفه می شود. حرمت خیشی به درک، این بیرگ حتی حرمت نمک نیز نمی شناسد. حیف از دست گلی مثل مریم که در بغل این گربه صفت است. راه را باز کنند. راه باز از سعید، فقط برای کاروانیان. ما درب خانه را بر آل امیه بسته ایم. کوفیان ابو موسی اشعری را امیر خود می‌دانند. برو به خلیفه پیغامشان برسان. خلیفه با ما شور کرد. خطاهایی دیدیم که در صدد جبرانیم. وقتی گره با دست باز می شود چرا به دندان بازش کنیم؟ ما از خلیفه همان می‌خواهیم که سران مهاجر و انصار نوشتند. بدان که اولین شمشیر را تو بر خلیفه می‌کشی مالک. در جنگ برادرکشان اولین خونی که بر زمین می‌ریزد تا قیامت نمی‌خشکد. اولین خون؟ تو امت محمد را به نفرینی ابدی دچار می‌کنی. اولین خون دینار بود که در کوفه ریخت. استخوانی نیز در مدینه شکست. در صحرای ربطه مردی در خاک خفته که تا دنیاست فریادش خاموش نخواهد شد. برو سعید، مبادا خیال آمدن به کوفه کنید. کوفیان از خرد تا کلان زره پوشیدند، همه تیرانداز و نیزه کش و شمشیر زن. جایی که کار به مردان راست نشود زنان کوفی سنگ در فلاخن کنند و چون سنگ نباشد کودکان به جای سنگ در فلاخن کنند و به سوی خصم اندازند. سعید، برو به مروانیان بگو اگر سر جنگ دارید از لشکر شام کمتر به جنگ کوفیان نفرستید. من به کوفه پشت نمی کنم مالک.
خواهی بکش، خواهی ببخش. کوفیان فرزند خطاکارشان را سیاست میکنند. برخیز لردان، تو زندانی خانه خیشی. عمو جان، کوفه را تباه مکن. با سپردن کوفه به اشعری همه عراق از کف می رود. مروان، شما بدون شور با من دوام نمی آورید. عمو جان، کوفه را تباه مکن. با سپردن کوفه به اشعری همه عراق از کف می رود. مروان، شما بدون شور با من دوام نمی آورید. عمو جان، عمو جان، کاغد، ای وای!
پس از قیام مالک اشتر در کوفه، محمد ابن ابی خزیفه و محمد ابن ابی بکر در مصر به پا خاستند. دو محمد فرزندان دو خلیفه بودند، یکی پسرخوانده خلیفه سوم عثمان و یکی پسر خلیفه نخستین ابی بکر صدیق. هر دو مروان را دلیل اصلی پریشانی ها می دیدند، لذا عزم جزم کرده بودند تا سرچشمه تباهی و جور بخشکانند. پس از قیام پسرخوانده عثمان در مصر بماند و جماعتی از مصریان به فرماندهی برادر ام المؤمنین عایشه رهسپار مدینه شدند. عایشه نیز که از مروانیان خاطری مکدر داشت و میدانست ماندنش در مدینه پایش را به میدان منازعه میکشاند، هوشیارانه بار سفر بست و به قصد عمره رهسپار مکه شد. سران مهاجر و انصار یا مثل طلحه و زبیر به شورشیان پیوستند و یا مثل سعد ابی وقاص بی طرف ماندند. مروان در خیالی واهی چشم به راه شام داشت تا شاید لشکر معاویه به یاری او بشتابد. قاصدان پی در پی به شام می رفتند، اما نه از قاصد خبری می شد و نه از لشکر شام. خلیفه تنهای تنها بود. برو. بالین او توی نایله، تو به او محرمتر از منی. تو عزیز دردانه پدری مریم، برو. شرم دارم نایله، از غم و گلایه چشمانش شرم میکنم. میترسی تو را به شویت سرزنش کند؟ آری مروان، کاش در شکم مادرت لخته خون می شدی. ای کاش زمانی که مهرت به دلم نبود به تیر غیب می مردی. لشکر شام، چه خوابی، چه خیالی. کسی که 4 مرد ادعای پدریش می کنند از سگ کمتر است. کاش زمانی که هند از شرم تو را در بیابان زایید شغالها پاره پارت می کردند. نمیتوانم چشم در چشم پدر کنم. دستم به دامنت نائله جان. او تو را صدا کرد. سر در گریبان کن، چشم بر زمین بدوز. برو. یک نیمروز در سجده شکر، شاید لشکر جنیان را به یاری می طلبد. شورشیان مرگ من طالبند،
او در سجده چه می کند؟ نکند مهر مرا در دل می کشد. عمو جان! عمو جان! عمو جان! عمو جان، دوست مرا به تیر طعنه میزند و دشمن به تیر لعن. این غوغا جز با خون من خاموش نمی شود. کفن بپوش عمو جان. تو خلیل من باش و من اسماعیل تو. مرا به پای شورشیان بیفکن و قربانی کن. برخیز. بی دلیل نیست اگر مهر کسی به دل کسی می افتد. تو با دروغ‌های جادویی مرا اسیر خود کرده ای. برو علی را خبر کن مروان. این گره تنها با دست علی باز می شود، نه با قربانی کردن تو. علی، عیسی حواری داشت و محمد صحابی. تو مرید داری و خلیفه مشیر. من خود را فدایی و دوستدار خلیفه می دانم، چونان ابوذر که مرید تو بود و دوست دارد. یونس و یوسف را چه خطا اگر یکی را چاه ببلعد یکی را نهنگ. حواریون خوش اقبالترین قوم دلباخته بودند که خود ماندند و مرادشان بر صلیب دیدند. علی، قوقاییان اگر به خون من بسنده کنند گردن به تیغشان می سپارم، به شرطی که تو حکم من با آنان شوی. این جماعت گوش به فرمان تو دارند. اگر آنها تشنه به خون خلیفه اند مانعشان باش. اگر خاموش بمانی تو نیز تشنه به خون خلیفه ای. نرو علی، حرفی بزن. من قاصد خلیفه تنهایم. اگر خون خلیفه بریزد معصیتکار تویی. زبان در کام کن کوه معصیت. دروغ‌هایت به سوراخی میماند که موشی از ترس گربه در آن خزیده. سایه اسرائیل دیده ای؟ تو اگر فدای خلیفه و دلسوز او میشدی خلیفه هرگز تنها نبود. برخیز دلیل مرد دروغین. قوقایان نه خون تو میخواهند نه تشنه به خون خلیفه‌اند. عزل تو میخواهند. همین. راست میگویی کرسی وامانده رها کن. دست از سر خلیفه بردار. تو دست از سر علی بر میداری؟ بدا به حالت مروان. این مرد به پاهای خودش هم رحم نمی کند. عمار، ما به امید برداشتن جور از مصر تا عراق آمده ایم. ما به پشتگرمی علی برخواستیم، اما او روی خوش نشان نمیدهد. رفت بیان که کلامی بگوید. پسر اودیس، کژی این دولت به شمشیر راست نمی شود. اگر علی را مشکل گشا می دانید حصر شهر پیامبر بشکنید و به بلاد خود بروید. عمار، چه زمان نامه‌ای هست که ما برویم و خلیفه بیداد بردارد؟ عمار، علی کجا رفت؟
رنگ باخته ای مروان. دل باخته سر میبازد نه رنگ. دل باخته ها محکوم ترین و بیباکترین موجودات زمینه. از خودم را به خودم پس نده. بگو علی کجا رفت؟ خلیفه حکمیت علی را خواسته. خب او هم رفت تا دست خاطیان ببرد. چه خیالی در سر دارد؟ من فقط میدانم که همتای علی را در سخاوت و خست پیدا نمی کنی. از خود ببخشد باران رحمت است. حد خدا را جاری کند آتش غضب است. عرب آتش میشناسد، با باران بیگانه است. آل امیه تاول آتش علی دیده، اما خونکای بارانش را هرکس. آهای ابن ادیس، آتشی که در مصر انداختید به آب نیل هم خاموش نمی شود. چه باک اگر بیداد بسوزاند. از چه مینالی عمار؟ از کلمه لگد مروان. گاه و بیگاه درد فتح جانم را به لب میرساند. بزن حارس، حمله کن. امانش نده. بزن حارس، شمشیر بکش کن. حارس حراستش کن. میتوانی مراقب باش. مچ زد حارس. مبارزه کن هرقوس. حمله کن پسر. امانش نده. حمله کن هرقوس. نجارش نده. حمله کن. بزن حارس، بزن. حمله کن. مرحبا پسرم. نانی که میخوری حلالت باد. نانی که میخوری حرامت باد. گره پیشانی باز کن مرد. تو را کنی ابا قطام است نه ابا حارس. مادران کوفی دلاور دختری چون قطام نزاید. اگر دختران کوفی به زبان و ایمان و رخساره انگشتری باشند، قطام تو نگین زمرد نشان انگشتری است. بگذار شمشیر دلاور پسران پولاد رگ کوفی ارقوس من باشد. ارقوس بیا. دست عمویت را ببوس. بیا. طلحه چشم بصره است و زبیر گوش کوفه. مصریان اگرچه کورکند اما زبان درازی دارند. چرا زبانشان کوتاه باشد وقتی امیری دارند که پسر ابوبکر صدیق است، برادر ام المؤمنین عایشه و پسرخوانده علی؟
مصریان 4 چشم و گوشند. پسرخوانده عثمان را در مصر دارند، امراس را در مدینه. علی حکمیت را پذیرفت. خلیفه به منبر می رود تا توبه نامه بخواند. شما بهانه‌ای برای ماندن ندارید. لبیک یا ابتا. لبیک یا علی. لبیک لبیک. بمان یبن ابابکر. از شور با امرأس غافل نشو محمد. من برای شور با تو نیامدم. علی بر من حق پدری دارد امراس. ناخلف باشم اگر روی حرفش حرفی بزنم. ما نیامدیم که خطبه توبه بشنویم و برویم. اگر مروان بر درگاه خلیفه بماند توبه او را خواهد شکست. چه زمان نامه ای هست؟ اگر رفتیم و خلیفه مروان را بر نداشت چه کنیم؟ چه ضمانتی متواتر از علی؟ محمد پای از گلوی مروان بر مدار. اخبار شام را شنیده ای؟ نه. لشکر شام به سوی حجاز میتازد. از کجا میدانی؟ تو جسم امراس را میبینی. روحش در شامات سیر میکنه. قاصد معاویه است. با تیر زدمش. اللهم اینی اتوب الیک. عجب توبه ابلیس کشی. خلیفه همان خلیفه است و مردم همان مردم. ابلیس این توبه منم. تیر شماتت خلق مرا بکشد بهتر است یا دستان خودم.
مروان. مروان، در به روی که میبندی؟ باز کن مروان. منم مریم. تو به سریر این خانه چشم داشتی یا به هلال ابروی دخترش؟ مروان، زمین دهان باز نکرده که ما را ببلعد. خلیفه توبه نامه‌ای خوانده، کرسی امارتت شکسته، نه خونت حلال شده نه زنت 3 طلاقه. تو باز هم آقای خانه خودت هستی. ما هنوز با هم جفتیم. به قول خودت شبهای حجاز آسمانش پر از ستاره است. در باز کن تا ببینی دور از چشمت جامه‌ای برایت دوختم که بر ردای امیران افضل است. مروان، مروان، لال شدی؟ اگر قصد مردن داری بیرون از این خانه بمیر تا مجبور نباشم با دست خود کفنت کنم. اگر قرار است کسی بمیرد، خلیفه توبه‌کار سزاوارتر است.